سرخط خبرها و مهمترین ها. انفجار در غور. اموال سفارت افغانستان در واشنگتن به وزارت خارجه امریکا سپرده شد. استقبال اتحاد اروپا از ایجاد کمیسیون ویژه بازگشت رهبران سیاسی و همچنان در پایان مرگ تدریجی یک ملت آغاز شد. مشروع خبرها، گزارش از خبرگزاری افاق. منابع محلی میگویند که لحظات پیش انفجار در مقابل شفاخانه ولایتی ولایت غور صورت گرفته است. این انفجار صبح امروز پنجشنبه 26 اوت در مقابل شفاخانه ولایتی غور اتفاق افتاده و منجر به زخمی شدن یک نفر شده است. گفته می شود که این انفجار ناشی از ماین جاسازی شده در یک اراده موتورسیکل بوده است. مسئولان صحی شفاخانه ولایتی ولایت غور این انفجار را تایید و از انتقال زخمی به آنجا خبر داده است. مسئولیت این انفجار را تاکنون هیچ فرد یا گروه بر عهده نگرفته است. انفجار در بدخشان، این در حالی است که دیروز چهارشنبه 25 اوت نیز انفجار در نزدیکی دانشگاه بدخشان رخ داد و منجر به زخمی شدن یک دانشجو شد، اما هیچ گروه مسئولیت آن انفجار را بر عهده نگرفت. اموال سفارت افغانستان در واشنگتن به وزارت خارجه امریکا سپرده شد. سفارت افغانستان در امریکا اعلام کرده که فعالیت این نهاد و کنسولگری های کشور در امریکا متوقف شده و اموال آن به وزارت امور خارجه امریکا سپرده شده است. سفارت افغانستان صبح روز پنجشنبه 26 اوت در بیانیه گفته است که پس از تسلط اجباری و غیر قانونی طالبان بر افغانستان در اگست 2021، این سفارت همچنان به خدمت به مردم افغانستان با ادامه ارائه خدمات کنسولی متحد ماند. سفارت افغانستان در واشنگتن که دیروز چهارشنبه 25 اوت تعطیل شد اعلام کرده که اموال این سفارت و کنسولگری های کشور در نیویورک و لس آنجلس به وزارت امور خارجه امریکا سپرده شده است. به نقل از بیانیه سفارت افغانستان در واشنگتن، با توجه به این که عملکرد نمایندگی های دیپلماتیک افغانستان پایدار نبود، سفارت و کنسولگری ها با پیشنهاد وزارت خارجه امریکا موافقت کردند. سفارت افغانستان در واشنگتن گفته است که وزارت امور خارجه امریکا در پاسخ انتقال مسئولیت نگهداری اموال سفارت و کنسولگری ها به دولت ایالات متحده را تنها گزینه ممکن پیشنهاد کرده بودند. این سفارتخانه علاوه کرده که دستاوردهای دو دهه اخیر اکنون زیر حاکمیت طالبان در معرض فروپاشی قرار گرفته است. پیشتر نیویورک تایمز در گزارش به نقل از مقامهای وزارت خارجه امریکا نوشته بود که سفارت افغانستان در واشنگتن بدون حمایت یک دولت به رسمیت شناخته شده و به علت نداشتن پول برای پیشبرد امور خود تعطیل می شود. استقبال اتحاد اروپا از ایجاد کمیسیون ویژه بازگشت رهبران سیاسی. اتحاد اروپا از تصمیم طالبان برای ایجاد یک کمیسیون ویژه برای بازگشت چهره‌های سیاسی به افغانستان استقبال کرد. نوان براند، سفیر اتحاد اروپا برای افغانستان، صبح روز پنجشنبه 26 اوت با نشر توییت از تصمیم کابینه طالبان به خاطر ایجاد کمیسیون ویژه به منظور برگشت چهره‌های سیاسی به افغانستان استقبال کرد. و این نوشته است که اگر این تصمیم طالبان درست باشد، بخشی از رویکرد گسترده‌تر به سمت مشروعیت بیشتر دولت آینده و شامل همه اقشار جامعه افغانستان است. این در حالی است که اخیراً کابینه طالبان برای برگشت شخصیت‌های مختلف سیاسی کمیسیون ویژه را ایجاد کردند. طالبان یک باشنده ولسوالی المار ولایت فاریاب را کشتند. این رویداد امروز در منطقه قرائی ولسوالی المار رخ داده است. باشندگان محل میگویند فرد کشته شده دکاندار بود و با هیچ گروه ارتباط نداشت. برگزاری نشست اضطراری شورای امنیت سازمان ملل درباره بحران اوکراین. شورای امنیت سازمان ملل متحد برای رسیدگی به بحران انسانی در اوکراین نشست اضطراری برگزار میکند. این نشست در پی ادعاها درباره بمباران مناطق غیر نظامی از سوی روسیه به درخواست امریکا
و کشورهای اروپایی برگزار می شود. با گزارش بی بی سی قرار است روز پنجشنبه 26 اوت شورای امنیت سازمان ملل متحد برای رسیدگی به تجدید بحران بشری در اوکراین نشست برگزار کنند. در پی افزایش ادعاها درباره آتشبازی روسیه به سوی مناطق غیر نظامی اوکراین در روزهای اخیر، ایالات متحده، بریتانیا، فرانسه، ایرلند، نروژ و آلبانیا خواهان برگزاری این نشست شدند. ایالات متحده، بریتانیا و فرانسه همواره با روسیه و چین اعضای دائمی شورای امنیت هستند. از سوی دیگر گفته می شود مذاکرات برای دادن فرصت به ولودیمیر زلنسکی رئیس جمهور اوکراین برای سخنرانی در مجمع عمومی سازمان ملل متحد متشکل از همه کشورهای عضو در جریان است. این در حالی است که قبلا نیز شورای امنیت سازمان ملل نشست‌هایی را درباره اوکراین برگزار کرده بود که در آن لندا توماس گریفلن سفیر آمریکا در سازمان ملل متحد تصمیم روسیه برای به رسمیت شناختن دو منطقه تحت کنترل جدای طلبان شرق اوکراین را محکوم کرده بود و نمایندگان روسیه و چین در برابر سایر اعضای این شورا موضع گرفته بودند. تدابیر امنیتی و صفایی شهر مزار شریف. آیا جشن نوروز در بلخ تجلیل خواهد شد؟ گزارش از صدای آمریکا. همزمان با فرارسیدن سال نو خورشیدی، مقام‌های ملی طالبان در ولایت بلخ میگویند که تدابیر شدید امنیتی را در این ولایت اتخاذ کرده و نیز صفایی شهر مزار شریف به پیشواز از نوروز جریان دارد. آصف وزیری، سخنگوی فرماندهی پلیس ولایت بلخ، روز پنجشنبه 17 مارچ به صدای آمریکا گفت که افراد طالبان از چند روز به این سو تدابیر شدید امنیتی را برای تامین امنیت روزهای نوروز روی دست گرفتند. آقای وزیری افزود که با نزدیک شدن سال نو خورشیدی، افراد این گروه کمربندهای امنیتی را در اطراف شهر مزار شریف تقویت کرده و تمام موترهایی که وارد این شهر می شود را به گونه جدی بررسی می کنند. آقای وزیر همچنین به شهروندان بلخ و کسانی که برای تجلیل از نوروز به این ولایت سفر میکنند اطمینان داد که از ناحیه مشکلات امنیتی تشویش نداشته باشند. همزمان با افزایش تدابیر امنیتی از سوی طالبان در این ولایت، شاروالی شهر مزار شریف نیز از چند روز به این سو رنگ‌آمیزی، پاکاری و ترمیم جاده‌ها و گلدان‌های شهر و اطراف مسجد روضه علی را آغاز کردند. پیش از این مقام‌های شاروالی طالبان در بلخ گفتند که تمام آمادگی‌ها را برای مهمان نوازی کسانی که از دیگر ولایات به شهر مزار شریف سفر می‌کنند را گرفتند. جشن سال نو شامل عنانت تهیه دسترخوان هفت سین، هفت میوه، خانه تکانی، تهیه لباس جدید، پختن سمنک، تهیه شیرنی برای نامزدها و راه اندازی میله‌ها است که به مردم این کشور از قدیم به ارث مانده است. با آنکه طالبان از آمادگی‌های امنیتی و صفایی شهر مزار شریف برای پیشواز از سال نو خورشیدی خبر دادند، اما گفته می شود که برافراشتن جهنده که مساله با حضور هزاران نفر در روضه علی خلیفه چهارم اسلام صورت می گرفت، امسال در این شهر برگزار نخواهد شد. از اینکه تا این دم با ما بوده جان سپاس. برای ویدیوهای بیشتر و تازه‌ترین خبرها کانال ما را سابسکرایب نمایید. شب روزتان خوش.